به نام خدا و با عرض سلام خدمت عزیزان علاقمند به هنر خوشنویسی، هنرجویان، هنرمندان، هنرآموزانی که قدم در این راه نهادند تا خطی خوش و زیبا داشته باشند. خدای رو شاکرم که منت نهاد و توفیق آموزش این هنر شریف رو به این بنده عطا کرد. امیدوارم که در انجام این وظیفه مهم بتوانیم با توفیقات الهی موجبات قبولی دوستان و همینطور عزیزان هنرمند رو داشته باشیم. عزیزان همونطور که در جلسات قبل شاهد بودند، آموزش خط نستعلیق رو از پایه از حروف الفبا شروع کردیم و بعد در ادامه به اتصالات دو حرفی در حروف مختلف پرداختیم. انشالله چند برنامه‌ای رو که در آینده در خدمتون هستیم سعی میکنیم ادامه این حروف رو بنویسیم و توضیح بدیم تا عزیزان در نوشتن کلمات دو حرفی و حروف مختلف اشکالی براشون نمانه. قبل از شروع به درس این نکته رو یادآور میشم که توجه و دقت در موقع نگاه کردن به حرکات نوک قلم یکی از موارد آموزشی بسیار مهم هست و همینطور تمرین و پشتکار بعد از اینکه درس انجام شد یکی از لوازماتیه که باعث میشه ما در آموزش این خط موفق بشیم. این جلسه شروع میکنیم حرف تا و زا رو در اتصال به حروف مختلف عرض میکنیم. ابتدا نقطه که پهن‌ترین قسمت قلم رو نشون میده و بعد خط که زاویه ثابت قلم گذاری همونطور که عرض کردیم حدوداً 33 و 57. حرف تا در شروع مانند حرف صاد نوشته میشه که در درس‌های گذشته عرض شد. قسمت شروع به اندازه یک عرض قلم با نازکی گوشه سمت راست قلم نوشته میشه و قسمت دوم با نصف پهنای قلم به این شکل طراحی میشه کرد و در سومین مورد تمام پهنای قلم رو کاغذ مینشینه و ادامه این حرف رو همینطور که ملاحظه میفرمایید به این صورت حالت دور و ختم به الف به سمت بالا. یک الف بسیار ظریف و نازک که انتهای نازک الف با نازکی شروع حرف تا مماس میشه. حرف تا نوشته میشه، یک نقطه در طرفین. ارتفاع این حرف از خط زمینه 2 نقطه و همینطور عرضش هم 2 نقطه. حرف بعدی، البته این حرف رو هم میشه به صورت کشیده نوشت. تا در اتصال به الف به تشخیص نویسنده میشه که این رو به صورت کشیده هم تحریر کرد. کشیده با شیب کم و ختم به الف. عزیزان دقت کنن، میشه این قسمت قدری باز باشه و نچسبه به انتها و اتصال کشیده. نهایت 2 نقطه فاصله این حرف خواهد شد. طول این هم 9 تا 11 نقطه. الفی که در انتها وصل میشه تقریبا 4 نقطه ارتفاع داره. حرف بعدی اتصال حرف تا به حرف با و امثال آن. اینجا رو به این شکل حالت یک مثلث و بعد هم این الفی که روی تا می نشینه. دقت دارن عزیزان که میشه این حرف رو هم به صورت کشیده نوشت. فرم دیگه از تحریر این حرف هم هست که
به این صورت هم می شود این حرف رو تحریر کرد. حرف بعدی اتصال تا به حرف جیم یا حرف ه و خ هست. به این شکل قسمت زیرین حرف تا آماده میشه برای اتصال قسمت بالایی حرف جیم. یک الف با نازکی در اینجا وصل میشه. اینجا ضخامتش 1/2 پهنای قلمه و از اینجا عزیزان قلم رو میگذارن و این نیم بیضی برعکس حرکات نیم بیضی دیگه از چپ به راست نوشته میشه. نقطه دقیقا در وسط قرار میگیره و اطراف به اندازه 1 نقطه فاصله داره. بیضی از اینجا کامل میشه. نیم نقطه هم میتواند به سمت پشت. حائز اهمیتی که در قسمت جلویی دور حاکم تیز نشه. حرف بعدی اتصال حرف تا به دال هست. شبیه حرف تا نوشته میشه. در اینجا به بالا نمیره و دم دال که مانند ر هست وصل میشه. خب عزیزان دقت دارن که این حرف رو به صورت کشیده هم میشه نوشت و ما حتی میتوانیم از الف تا شروع کنیم. در تمام این موارد میشه از الف شروع کرد و بعد این قسمت و در ادامه حرکت دوردار و ختم به دال که شکل را نوشته میشه. این هم میتواند 9 تا 11 نقطه از شروع تا انتها قرار بگیره. همونطور که میدونید بعد از کشیده ها اگر حرف دال باشه، کشیده به دال خط بشه، قدری دال از خط زمینه بالاتر قرار بگیره. حرف بعدی اتصال حرف تا به را هست که به این شکل عزیزان دقت کنن. دقیقاً این قسمت در راستای این قسمت و این قسمت، این سه مورد با هم همراستا و همون زاویه ثابت قلمگذاری. این قسمت با تمام قلمه ولی چون حرکت مایله ضخامت 2/3 قلم رو ما مشاهده میکنیم. همین تا رو به این صورت هم میشه نوشت. ولی معمولا از راه بلند استفاده میکنن که زیباتره و شکیلتره. خب عزیزان همونطور که دیدید به 2 شکل تابوره نوشته میشه. شکل سوم اتصال حرف تا به کشیده است که ما کشیده رو میتوانیم از این قسمت شروع کنیم و در انتها با دو به یک ر که این را رو معمولا رای گوشواره‌ای میگن وصل کنیم. شیب این حرف تا 3 نقطه از شروع تا خط زمینه میدونید که قرار بگیره. حتما در این قسمت دور حاکم. حرف بعدی اتصال حرف تا به سین هست
که باز به دو شکل. شکل اول اتصال حرف تا، یک سین کشیده به این صورت، بعد حرکت زیرین، نیم بیضی، شکل دوم همون شکلی که دندونهای سین رو درش مشاهده میکنیم که معمولا دندون از داخل حرف سین شروع میشه. قسمت بعدی هم شبیه نیم بیضی که در شکل کشیدهش بود. معمولا برای اینکه متوجه بشیم که این سینه با کشیده حرف دیگه اشتباه نشه، صدا دندونه و علامت حذف شدن صدا دندونه سین در زیر کشیده هایی که سین محسوب میشه معمولا میگذاره. سین و شین به این صورت نوشته میشه. حرف بعدی اتصال تا به صاد هست. حرف تا بستری میشه برای نشستن صاد. یا زاد. این دو تا شکل همند، فقط حرف تا و زا یک الفی در قسمت بالا داره و در قسمت زیر متفاوتن. رعایت شیب کلی، شیب حرکتی، زاویه حدوداً 30 درجه تا 33 درجه در اینجا ضروریه. قسمت بعد باز مثل حرف قبلی ما قسمت نیم بیضی دورانی رو در ادامه می نویسیم. دهان این حرف 3 نقطه، در مجموع 5 نقطه رو جای میگیره. حرف بعدی اتصال دو حرف تا به یکدیگر که به این شکل با شیب زاویه حرکتی 30 درجه به هم متصل میشه. حرف بعدی اتصال حرف تا به حرف عین هست. به این صورت اتصال انتهای حرف تا به حرف عین انجام میشه. مجموع 5 نقطه. حرف بعدی اتصال حرف تا به حرف فا هست که به صورت فای کشیده و فای کوتاه نوشته میشه که ما اینجا از شکل فای کوتاه استفاده میکنیم. این دو حرف به این شکل مقابل هم و الف کوتاه در این ناحیه متصل میشه و بعد در ادامه به 5 تا 6 نقطه رو به این شکل متصل میکنیم. شیب حرکتی همون زاویه 30 درجه در اینجا حاکم.
همینطور که دیدیم بسیار آسان، راحت و روان میشه با اندکی تحمل و تمرین و دقت این حرف رو نوشت و به زیبایی کلماتی رو تحریر کرد که از حرف تا در شروع استفاده شده. امیدواریم با تمرین و پشتکار موفق بشیم، خطی خوب و زیبا داشته باشیم. تا جلسه آینده همه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.